میدونی چیه آقا شهیار؟ وقتی من اینو دوست داشتم و وقتی این منو دوست داشت، قد من 6 فوت، گردنم صاف. آخه زن که وفادار باشه مرد شق و رق را اینطوری. ولی آقا شهیار الان قدم کوتاه‌تر شده. چند روز حس میکنم اینه یه موش میمونه، راحت زیر پای همه له میشه. این رابطه زن و مردم عجیب آقاشه. اگه زن نگاش فقط به تو باشه تو رو خدا میکنه، اگه نگاهشو ازت برگردون از خدا هم جدات میکنه. من غم شما رو درک میکنم آقا دانیال، ولی الان زمونه عوض شده. این چیزا پیش میاد. دخترها بعد از این که میرن حس میکنن عشق اولشون یه تصمیم غلط بوده. اون موقع ما مردا باید کمکشون کنیم. باید مثل شما با بزرگمنشی راهیشون کنیم. راهیش که دارم میکنم، طلاقش هم دادم. واقعا علی؟ اینو نگو آقا شهر. حس میکنم عالی یه کلمه پیش پا افتاده است که همه جا هدرش میده. رفتن تو خونه فرو ریخته یه نفر و جواهراتشو دزدیدن نمیتونه عالی باشه. من میرم تو اتاق. چطور میتونی بری تو اتاق؟ پروانه رهایی از اتاق گذاشتم کف دسته. تو نمیتونی بری اونجا. همراه ما باشید و فراموش نکنید که سابسکرایب کنید تا بهترین سریال ها را با دوبله فارسی از تلویزیون دیدی تیوی تماشا کنید.